سلام سین، بیا بشین اینجا. ببخشید الینا، دیدن شما دوتا خیلی مهم بود، واسه همین بهت یه دروغ کوچولو گفتم. خب پس شما دوتا بشینین حرف بزنین، من میرم خرید کنم. میخوام برم همه مغازه‌های پاساژ رو بگردم. پس میبینمتون. چطوری؟ خوبم، شما چطوری؟ منم خوبم. راستش اصلا فکر نمی کردم تو هم اینجا باشی. منم همینطور. اگه میدونستی می اومدی اینجا؟ نمی اومدم. یه سوء تفاهم کوچیک بود الینا، خیلی کوچیک، و ببین به خاطر اون از کجا به کجا رسیدیم. و همه اون سوء تفاهم‌ها به خاطر من بود؟ تقصیر من بود؟ نه، به نظر من اشتباه از هر دوتامون بود. ما دوتا میتونستیم همو ببینیم و حرف بزنیم، ولی ما زود عصبانی شدیم و تصمیم گرفتیم. شاید. الینا، یه سوء تفاهم کوچیک بود و ببین به خاطر اون از کجا به کجا رسیدیم. مگه شما به من گوش دادین؟ اسم باید یه بار به من گوش میدادی. یعنی من حقی ندارم به شریک زندگی خودم حرفی بزنم؟ به هم اهمیت بدی؟ منو درک بکنه و بفهمی؟ تو خیلی واسم مهمی الینا، اما وقتی عصبانی میشم نمیدونم چه میشه. ببین به من خیلیا گفتن که داری عجله میکنی و به تصمیمت بیشتر فکر کن، اما الینا به نظر من هنوز دیر نشده. ببین ما میتونیم با هم بشینیم و به یه نتیجه بهتر برسیم. این تصمیم ما باید بین ما دوتا باشه، شما و من. نفر سومی نباید باشه. آره تو درست میگی، اون اشتباه از منه و از این به بعد حنا هیچ دخالتی نداره و هر تصمیمی باشه بین من و خودت فقط. حله؟ ببین اسین، اگه بخوام راستشو بگم من از حنا میترسم. شاید دوست خوبی باشه، دختر خوبی باشه، اما راستش از طریق شما خواسته هاشو میخواد به من تحمیل بکنه و من اینو نمیخوام. صادقانه بگو، اگه فردا بین اون و شهزاد مشکلی پیش بیاد ما رو دخالت میده؟ نه این کارو نمیکنه به هیچ وجه. پس چرا ما به اون اجازه میدیم؟ تو درست میگی، راستش اشتباه از منه. ببین الینا، تو هر ترسی که داری و میتونی به من بگی و از این به بعد بینمون نفر سوم نمیاد. شما تو مسئله طلا به حرفم گوش ندادی. لطفاً ببخش دیگه، میدونم تقصیر منه، ولی از این به بعد هرچی تو بگی همون میشه. و تو میگفتی که خریدای عروسی رو با هم انجام بدیم. از الان همه خریدا رو با هم انجام میدیم، باشه؟ من مدیریت میکنم. داری راست میگی؟ قول میدم.